با سلام حضور شما هموطنان عزیز و بینندگان گرامی، با برنامه ارتباط مستقیم از این لحظه در خدمت شما هستیم. کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل متحد با صدور قطعنامه دیکتاتوری آخوندی را به خاطر نقض شدید حقوق بشر محکوم کرد. این محکومیت در شرایطی هستش که هنوز موضوع به شهادت رسوندن ستار بهشتی در زیر شکنجه دشخیمان بر روی میز هست و رژیم تلاش زیادی رو به کار برده تا اون رو رفع و رجوع بکنه و اون رو در واقع یک مرگ طبیعی قلمداد بکنه. اما این تلاش‌ها تاکنون چاره ساز نبوده. دادستانی رژیم با صدور بیانیه از ادامه تحقیقات حول این جنایت خبر داده که البته روشنه که این روش شناخته شده رژیم برای لاپوشونی و در بردن عوامل و دست‌اندرکاران جنایتکار این جنایت هست. کما اینکه عفو بین‌الملل هم با صدور بیانیه‌ای یک بار دیگه خواستار تحقیق بی‌طرفانه و دقیق در مورد دلایل و عوامل مرگ ستار بهشتی در زندان شده بود و اعلام کرده که با توجه به سابقه رژیم در عدم بررسی دلیل مرگ افرادی که در زمان بازداشت در ایران جان باختند، این نگرانی وجود داره که این بار هم تحقیقات مقام‌های رژیم به منظور لاپوشانی و پنهان کردن حقایق در مورد دلایل مرگ ستار بهشتی باشه. علاوه بر این ما شاهد موجی از محکومیت این جنایات که توسط رژیم آخوندی در زندان‌ها صورت می‌گیره هستیم. من جمله اعتراضات مادران شماری از زندانیان سیاسی نسبت به رفتار ضد انسانی ماموران رژیم با این زندانیان. در همین فاصله 5 تن از زندانیان سیاسی بند 350 زندان اوین بیانیه‌ای صادر کردند و بر ادامه راه ستار بهشتی تاکید کردند. یعنی در یک کلام میشه گفت که شاهد یک رویارویی بین رژیم و زندانیان سیاسی و خانواده‌های اونها و مدافعان حقوق بشر بر سر حق مردم ایران برای آزادی و برای مقاومت برای آزادی هستیم. راستی مجموعه این فاکت‌ها و نمونه‌ها بیانگر چه چیزی هست؟ آیا برای رژیم راهی بجز ادامه سرکوب جنایتکارانه که خب اجباراً موجی از محکومیت و برانگیختگی اجتماعی رو هم به دنبال داره باقی مونده گری‌ها ادامه میده؟ آیا چاره‌ای نداره یا اینکه انتخاب کرده که این مسیر رو اون هم به بهای عمیق‌تر شدن تضادش با مردم ایران ادامه بده؟ در مقابل واکنش‌هایی که چه در زندان‌ها و چه در بیرون زندان‌ها شاهد اون هستیم، این موضوع یعنی این مقاومت از چه چیزی حکایت می‌کنه؟ اینها موضوعاتی هستش که در بحث این هفته به اونها خواهیم پرداخت. برای شرکت در این برنامه با ما از طریق تلفن‌های این برنامه و همچنین از طریق اسکایپ یا فیسبوک و یا با ارسال SMS تماس بگیرید. و اما مهمان برنامه این هفته ارتباط مستقیم خانم صدیقه شارخی هستند. خانم شارخی سلام می‌کنم خدمتتون. خیلی خیلی خوش آمدید. خیلی خوش آمدید. خواهش می‌کنم. خیلی ممنونم. خب در مقدمه موضوع رو من گفتم، از یک طرف سرکوبگری‌های رژیم رو ما شاهد هستیم، از اون طرف مقاومت‌هایی که همین الان هست چه در زندان‌ها و چه در بیرون از زندان‌ها. اما قبل از اینکه در ارتباط با این موضوع سوال مشخصی رو مطرح بکنم، اجازه بدید ابتدا بپردازیم به موضوع محکومیت رژیم در مجمع عمومی سازمان ملل متحد در قطعنامه‌ای که برای 59 بار در واقع صادر شد و رژیم محکوم شد. میشه لطفا در مورد این قطعنامه، اینکه چه موضوعاتی رو شامل میشه، لطفا برامون توضیح بدید؟ بله، این قطعنامه که همونطور که اشاره کردین 59 قطعنامه یکی از سوی ارگان‌های مختلف ملل متحد در محکومیت رژیم صادر میشه، در واقع یکی از قوی‌ترین و به اصطلاح با رأی بسیار زیادی، رأی مثبت بسیار زیاد امسال تصویب شده. محتوای این قطعنامه قطعنامه بسیار قوی هستش و به شدیدترین شکلی رژیم رو محکوم کرده در همه زمینه ها. این قطعنامه از سوی کانادا و تعداد دیگری از کشورها به عنوان پشتیبان قطعنامه ارائه شد به سازمان ملل و خب رأی‌گیری گذاشته شد که تصویب شد. این قطعنامه دیکتاتوری آخوندی رو به خاطر ارتکاب مستمر اعدام‌های خودسرانه، اعدام‌های جمعی و مخفیانه، همینطور اعدام کودکان و نوجوانان، اعدام‌های به اصطلاح نوجوانان زیر 18 سال، اعدام به بهانه‌های خودساخته‌ای و که تعریف دقیق به اصطلاح قضایی ندارن، یعنی محاربه، سنگسار، مجازات‌های ضد انسانی،
به قتل رسوندن افراد زیر شکنجه، استفاده گسترده و سیستماتیک از بازداشت‌های خودسرانه و ناپدید شدن اجباری، همینطور در زمینه برگزاری اجتماعات به خصوص سانسور اینترنتی، فیلترینگ اینترنتی، کنترل ایمیل ها، پارازیت انداختن بر روی تلویزیون های ماهواره‌ای که همچنان که میدونید در لایحه‌ای که اخیراً سنای آمریکا تصویب کرده این موضوع هم وارد شده و اشاره شده و تحریم شده هم رئیس رادیو تلویزیون رژیم و به اصطلاح این عمل رژیم به عنوان یک سانسور، یک نوع سانسور و به اصطلاح و پخش اعترافهای اجباری، بله به خصوص دارد. بله هم تو زمینه پارازیت افکنی هم پخش اعترافات اجباری از تلویزیون رژیم. علاوه بر اینها تو زمینه نابرابری جنسی فراگیر، افزایش تبعیض‌ها علیه زنان و همینطور افزایش تبعیض علیه پیروان مذاهب گوناگون، در همه این زمینه‌ها این قطعنامه رژیم رو محکوم کرده و به اصطلاح خواستار تصحیح این اعمال شده، خواستار این شده که رژیم با گزارشگران ویژه همکاری بکنه که البته می‌دونیم که همچین کاری رو رژیم قطعاً نخواهد کرد. طبق معمول هر سال هیئت نمایندگی رژیم تلاش می‌کردند امسال هم که به اصطلاح با تطمیع یا تهدید جلوی تصویب این قطعنامه رو بگیرن. البته جالب بدونیم که امسال حتی رژیم انقدر ناامید بود نسبت به اینکه بتونه اقدامی بکنه که در حالی که مثلا سال گذشته لاریجانی، محمد جواد لاریجانی رو فرستاده بود به نیویورک، امسال از اعزام نفراتی در این سطح هم در واقع خودداری که نتونست چنین کاری رو بکنه و خب به همون نفراتی که در همونجا داره در نیویورک داره بسنده کرد و میدونست که چنین کاری هم نمیتونه بکنه، جلوی این قطعنامه رو نمیتونه بگیره چون به نسبت سال گذشته در واقع منفوریت رژیم به خصوص اینکه در کنار سوریه قرار گرفته و حمایت میکنه از دیکتاتور سوریه خیلی افزایش پیدا کرده و میدونست که نمیتونه جلوی تصویب این قطعنامه رو بگیره. به هر حال این قطعنامه یک پیروزی برای مردم ایران و مقاومت ایرانه و محصول کارزاریه که مقاومت ایران از سالیان خیلی قبل در زمینه افشای نقض حقوق بشر رژیم پیش برده. از 30 سال قبل مقاومت ایران این مبارزه رو پیش برده در همه زمینه‌ها و هر جایی که به اصطلاح رژیم نقض حقوق بشر کرده افشا کرده. طبعا این قطعنامه و اقدامات دیگه‌ای که تو سطح بین‌المللی میشه همه تأثیر گرفته از این اقداماتی که مقاومت ایران کرده و مردم ایران، ولی در این حال این کافی نیست. یعنی اگرچه خب این قطعنامه تصویب شده و خب رژیم رو بیش از پیش منزوی کرده و بی آبرو کرده توی دنیا، ولی نکته مهم اینه که مردم ما انتظار دارن، همچنان که خانم رجوی در اطلاعیه که به دنبال تصویب قطعنامه صادر کردن گفتن که خواسته ما اینه که پرونده رژیم به شورای امنیت برده بشه و اصلا تصویب چنین قطعنامه‌ای با این قاطعیت ضرورت این رو بیشتر نشون میده که پس این رژیم و پروندهش باید محول بشه به شورای امنیت و در اونجا محکوم بشه. این خلاصه بود از اون چی که در این مورد به اصطلاح این مدت ما داشتیم در مورد قطعنامه، به خصوص که رژیم تا کنون هیچ کدوم از این 58 قطعنامه رو که پیش از این صادر شده بود اجرا نکرده، اعتنایی نکرده، مانع بازدید گزارشگران شده و به همین دلیله که ما میگیم که باید دنیا در واقع یک پیام جدی به این رژیم بده و بگه که دیگه نمیتونه در مقابل رژیم سکوت و بیعملی داشته باشه و این پرونده ارجاع بشه به شورای امنیت. بله خیلی متشکرم از توضیحاتون. البته اگر که حتما فرصت بیشتری می بود جا داشت که حول این موضوع، یعنی مواردی که در این قطعنامه، چون همچنان که خود شما هم گفتین از وجوه مختلف اقدامات ضد انسانی و نقض حقوق اولیه مردم، بله به طور مفصل توسط رژیم، بله این تو این قطعنامه منعکس شده و محکوم شده.
در توضیحاتتون خانم چاره شما اشاره کردید به محکومیت اعدام کودکان و نوجوانان زیر 18 سال در رژیم آخوندی. فکر میکنم خیلی بجا باشه که قسمت‌هایی از صحبت‌های خانم نسرین ستوده، وکیل مدافع زندانیان سیاسی و وکیل در واقع نوجوانان زیر 18 سال که رژیم آخوندی اونها رو به محاکمه میکشون و حکم اعدام رو برای اونها صادر میکرد که ایشون به دفاع از اونها برمیخواستن و الانم خب شاهد هستیم که در زندانهای رژیم در اسارت هستن و شاید هم بیش از 45 روز است در اعتصاب قضا به سر میبره. قسمتی از صحبت‌های خانم ستوده رو در مورد این اقدامات جنایتکارانه رژیم ببینیم، فکر می‌کنم خیلی به جا باشه. دختران از آغاز 10 سالگی و پسران از آغاز 16 سالگی به عنوان یک فرد بالغ مورد سوال در جامعه قرار میگیرن و مسئولیت کیفری به اونها تحمیل میشه. ما در اینجا میبینیم که قوانین داخلی ایران چقدر با تعهدات بین المللیش در تعارض قرار میگیره. دولت ایران طبق ماده 37 کنوانسیون حقوق کودک که به اون پیوسته در سال 82 در سال 71 موظف هست از اعدام افراد زیر 18 سال خودداری کنه. به موجب بند 5 از ماده 6 میثاق حقوق مدنی سیاسی هم اعدام افرادی که در زمان ارتکاب جرم زیر 18 سال دارن ممنوعه. به موجب ماده 49 قانون مجازات اسلامی فقط اطفال از مسئولیت کیفری ما برا هستن. طبق صراحت کنوانسیون حقوق کودک هم دولت مسئول اجرای مفاد تعهدات بین المللی از جمله این کنوانسیون هست. اما اینکه حالا چرا دولت ایران اجرا نمی کنه، این سوالیه که ما هم از دولت ایران داریم. علاوه بر همه این مسائل پایه‌ای، دادگاه های ایران نقش بزهدیده و تحریک بزهدیده رو در ایجاد جرم نادیده میگیرن. در کیس های متعددی قاتل به دلیل تحریک مجنون علیه دست به ارتکاب جرم زده بود، ولی دادگاه همه اینها رو نادیده میگرفت. وقتی ما از توقف احکام اعدام برای کودکان صحبت میکنیم، منظورمون اینه که جامعه باید در حالتی قرار بگیره که بدون هیچ اعدامی صورت نمیگیره برای افراد زیر 18 سال. خب قسمتی از بله. واقعا همینجا خوبه که بگیم، اشاره کنیم که جدا از سمبول های مقاومت زندانیان در شرایط فعلی هستن خانم ستوده، که خب اشاره کردیم که بیش از 45 روز در اعتصاب قضا هستن و خب این بحث به اصطلاح کاری که الان رژیم داره میکنه در رابطه با کودکان و اعدام به اصطلاح جوانان و نوجوانان زیر 18 سال یک جنایت آشکاریه که خب خانم سلطان به خصوص با تخصصی که دارن به خوبی بیانش کردن. بله خیلی متشکرم از توضیحاتتون. اما یک موضوعی که همچنان به قول معروف مطرح هست، موضوع شهادت ستار بهشتی هست. طی روزهای اخیر ما همچنان شاهد ضد و نقیض گویی های رژیم آخوندی هستیم در ارتباط با شهادت ستار بهشتی و نقش این رژیم در شکنجه و شهادت ستار. در واقع میتونم بگم که موضوع ستار بهشتی، ایستادگیش، پایداریش و شهادتش به دلیل شرایطی که در اون قرار داریم، خب شاهد این بودیم که چه تأثیری گذاشت و چطور در حقیقت جامعه رو تکون داد و چه واکنش‌هایی رو چه در داخل میهنمون و چه در کشورهای مختلف جهان برانگیخت. من قبل از این که سوال بعدی رو مطرح بکنم، فکر می‌کنم خیلی بجا باشه که صدای خود ستار رو بشنویم که چطور قهرمانانه بر پایداری و مقاومت در مقابل این رژیم تأکید می‌کنه. بعد من سوال خدمت شما مطرح می‌کنم.
حدودا توی این 45 روز گذشته، یعنی 32 روز دو بار خونمون رو بازرسی کردن. یه بار من لپتاپ رو داده بودم بیرون برای تعمیر، فقط جزوه و یه چند دفتر اینا بود بردن ازم. یه بار از این دوستان خبر، همسایه ها خبر داد که یه عده موندن سر کوچه، اومدن خونه رو بازدید کردن و رفتن. وقت بشه یه بار آخرین گردششون، گشتنشون بودن نزدیک 10 روز پیش بود که اومدن. دو بار اومدن، یه بار نزدیک 10 روز پیش، یه بارم مثلا اولیش 18 روز 20 روز پیش بوده. هنوز برای من نه نامه احضاری اومده، هیچی نیومده. فقط همین دو بار اومدن، با یه بار مادرم نبود، دفعه دوم بود. یک ذره اگه بگی ناراحتی نم که بیان همین الان بیان منو بازداشت کنن ببرن، اصلا ناراحتی نیستم یک ذره. خدا میدونه فقط دلم نمیخواد این پیرزن، این مادرم مثلا ببینه، بفهمه، متوجه بشه، هرس و جوش این بخوره. این بنده خدا میگه این خودش میگه برو بیرون، لااقل من خیالم راحت باشه تو بیرونی از این لحاظ، وگرنه به خدا قسم اصلا یعنی بیان ببرن اصلا. من همین الان بیان میگن آقا طناب دارو میخوام بندازن دور گردن، میگم آقا این مردن شرف داره به این زندگی، به این ننگ زندگی کردن، چون واقعا زندگی نمی کنیم، بریم بردگی میکنیم، بندگی میکنیم. خب صدای خاطر انگیز شهید ستار بهشتی رو شنیدیم و تأکیدش بر مقاومت و پایداری تا آخرین نفس، که خب با جان خودش بر سر این آرمان پایدار موند. خب به من اطلاع میدن که تماس داریم از سوئیس، هموطنی با ما در تماس هست. سلام میکنم به هموطنمون نسرین از سوئیس، که ایشون از زندانیان سیاسی سابق هم هستند و صحبتمون رو شروع میکنیم. سلام بر شما، خواهش من بفرمایید. سلام علیکم. همینطور که گفتین، من هم خواستم که در این مصاحبه شما نقشی داشته باشم به عنوان یکی از زندانیان سیاسی که در دهه 60 و در واقع یکی از جان به در برده های اون دوران هستم، و هم به عنوان یک زن و هم به عنوان یک مادر وظیفه خودم میدونم که به هر شکلی که در توانم هست در رساندن فریاد اعتراض به نقض حقوق بشر در ایران من هم نقشی داشته باشم. بله، همینطور که شما هم فرمودین، نسرین ستوده 45 روزه که اعتصاب غذای خودش رو ادامه داره میده. این زن حقوقدان فریخته که خودش مدافع حقوق بشر در ایران بوده، اکنون خودش به یک قربانی نقض حقوق بشر در ایران تبدیل شده. نسرین ستوده وکیل دادگستری، فعال اجتماعی و عضو کانون مدافعان حقوق بشره، و همینطور ستار بهشتی کارگر وبلاگ نویسی هست که اون هم چون به نقض حقوق بشر در ایران اعتراض کرده توسط رژیم دستگیر میشه، به شدیدترین وجه شکنجه میشه، در نهایت در زیر شکنجه بازجویان کشته میشه. فریاد اعتراض مادر ستار رو هیچ کس نباید فراموش کنه و باید به هر شکلی که ممکنه صدای این مادر رو که بیانگر صدای هزاران مادر دیگه است که در این بیش از 3 دهه حاکمیت فاشیستی تو ایران صدمه دیدن و فرزندانشون به جوخه‌های دار سپرده شدن، اما اونا هیچگاه سکوت نکردن، ما هم باید همراه اونا به این اعتراض بپیوندیم و صدای اونا رو به گوش همه جهانیان برسونیم. شما فکر میکنید که از یک طرف پایداری زندانیان سیاسی امثال خانم نسرین ستوده و
سایر زندانیانی که الان ما در زندانها خبرهای ایستادگیشون رو میشنویم و فشارهای رذیلانه‌ای که رژیم آخوندی بر اونها میاره و همینطور شهادت امثال ستار بهشتی در این شرایطی که ما الان در اون قرار داریم چه پیامی داره و چه مسئولیت و وظیفه‌ای رو متوجه تک تک ماها میکنه؟ من فکر میکنم مهمترین مسئله این باشه که برای هر چقدر سرکوب هست، هر چقدر فشار هست، به همون اندازه مقاومت و اعتراض بیشتری در بین مردم شکل میگیره و مردم ایستادگی میکنن در زندانها که برای اینا در چنگ رژیم هستن. هر چقدر که فشارها بیشتر میشه، حتی توی زندان نامه ها و فراخواناشون بیرون میاد، اعتراضاتشون به گوش همه جهانیان میرسه و الان که به هر حال امکانات رسانه‌ای متعددی وجود داره، این انعکاس خیلی بیشتر هست و به همین دلیل من فکر میکنم رژیم به دلیل حراسی که داره از این انعکاس سعی در خاموش کردن این افراد داره. بله خیلی ممنونم. میشه لطفاً بگید که شما خودتون چه مدت در زندان بودید و کجا؟ من در بین سالهای 60 و 65 در زندان بودم و در زندان اوین و قزلحصار بیشترین محکومیتم گذروندم. بله خیلی ممنونیم از تماستون و از توضیحاتی که دادید و یادآوری کردید وظایفی که بر دوش تک تک هموطنانمون هست در قبال پایداری ها و مقاومت هایی که صورت میگیره از یک طرف و جنایت هایی که رژیم آخوندی به اون دست میزنه. به حال برای شما آرزوی موفقیت میکنیم. همچنین من هم برای شما آرزوی موفقیت میکنم. خیلی متشکرم. تماس دیگه ای داریم از تهران. سلام میکنم به بهنام، خواهش میکنم بفرمایید. درودهای بی پایان نثار اشرف و اشرفیان و درود بر شرف ستار بهشتی و خواهر و برادرانم در زندان مهیا شده سازمان ملل در لیبرتی. مقاومت قهرمانانه آزادی خواهان و مجاهدین ایرانی در این بحران عظیم که برای این بیوطنان، این بیدینان، این قاتلین جامعه بشری، خصوصا جامعه عزیز و گرامی من ایران، وحشت و کابوس سرنگونی اینها رو انقدر خونخوار کرده که گمان می کنن که با قتل و غارت و شکنجه می توانند از این بحران نجات یابند. در اینجا ذره ای عدالت وجود ندارد. رژیم مرتجع آخوندی حقوق بشر را جاهلیت دنیای متمدن می پندارد و هیچ کس را بشر نمی داند تا حقوقی برای آن قائل شود. هر بنده حقوق بشر این محکومیت قطعنامه 59 حاصل خون عزیزان، برادران، خواهران به قتل رسیده، شکنجه شده ماست. این خون بهای تبانی غربی ها با حکومت خونخوار آخونداست که مردم ایران با خون و پوست و گوشت و استخوان خود میدهند. درود بر شما بهنام عزیز. درود بر شما. همچنان که خودتو گفتی دل پری داری، اما من میخوام به یک نکته از صحبتهای خودتو اشاره کنم. گفتی که در واقع تاریخ نوشته خواهد شد و رقم زده خواهد شد. این جای هیچ شک و تردیدی نیست که تاریخ رو شما
مردم ایران رشیدترین فرزندانشون رقم خواهند زد و دیکتاتوری آخوندی هیچ گریزی از اون چه که براش رقم زده خواهد شد نداره. میدونم که اگر فرصت بود و اگر خط خوب بود، چون که در اواخر صحبت‌ها خیلی قطع و وصل می‌شد و به سختی مفهوم بود، بعضی از کلمات شنیده می‌شد، میدونم که اگر فرصت بود حتما درد دل‌های بسیار بسیار بیشتری داشتی. ما هم با تو هم دردی می‌کنیم و یقین داریم که همه این مصائب، مشکلات و جنایاتی که رژیم آخوندی در حق مردم ایران کرده، روزی با پیروزی این مردم فراموش خواهد شد و روزگار آزادی و بهروزی مردم ایران فرا خواهد رسید. درود بر تو بهنام عزیز. فکر میکنم به جا باشه سروده ای از شاعر بزرگ میهنمون آقای اسماعیل خویی رو دوستان زحمت کشیدن و تاثیرگذاری کردن با صدای خود شاعر، با صدای آقای اسماعیل خویی، با هم دیگه ببینیم و بعد از اون همراه با شما برنامه رو دنبال خواهیم کرد. باد فنا بر اهل عبا نیز بگذرد، بر این سرآمدان دغا نیز بگذرد. حکم زمان به مرگ به هنگام کهنگی هم بر حکومت فقها نیز بگذرد. دین تقیه و کجی و خدعه و فرید و این زرق و روی و ریا نیز بگذرد. شیخا رسید نعمت و پاسش نداشتی، می باش تا که بر تو بلا نیز بگذرد. دوران سایگان خدا خوش به سر رسید، دوران آیگان خدا نیز بگذرد. دیروز لاف و لاح و رجز بود و برگذشت، فردا دروغ و مکر و دغا نیز بگذرد. هرچه از بدی گذشت بر آن پای بر سران، بر این گروه بی سر و پا نیز بگذرد. بازار سرد شد اگر آواز و ساز را، این رونق اذان و دعا نیز بگذرد. بگذشت دور سور چرانان دلغکی، این دور نان خوران اذان نیز بگذرد. آن دور خوش مغزی و دیوانگی گذشت، این روزگار خط و خطا نیز بگذرد. این مردمان مصائب بسیار دیدند، تا اون گذشت و رفت وبا نیز بگذرد. این نظم ظالمانه تزویر و زور و زر، این دستگاه جور و جفا نیز بگذرد. بر عاشقان مردم ما هرچه برگذشت، بر دشمنان مردم ما نیز بگذرد. نیکان بدنما شده دوری نیافتند، دور بدان نیکنما نیز بگذرد. هر گونه گون بلا که زمان را به چنت بود، بر ما گذشت هم به شما نیز بگذرد. جز مرگ نگذرد ز شما بر جهان ما، هم مرگ بر جهان شما نیز بگذرد. باد خزان همیشه نماند وزان، حالا بر باغ ما نسیم سبا نیز بگذرد. آزادی خجست جهانگیر گشته است، این پیک خوش پیام به ما نیز بگذرد. آزادی خجست جهانگیر گشته است، این پیک خوش پیام به ما نیز بگذرد. خب شعر زیبایی رو از شاعر نامدار میهنمون آقای اسماعیل خویی رو با صدای شاعر شنیدیم. اجازه چند تا
اسمسی که دوستان برای ما فرستادن رو به اطلاعتون برسونم. اسمسی از تهران رضا فرستاده در قالب یک چند بیت در واقع شعر بیان کردن، نوشتن حق که راه خود گشاید سوی دریا همچو رود، سنگ بر راهش فکندن شب پرستان را چه سود؟ با پارازیت و مماشات و هزاران توطئه، شعله سیمای آزادی فروزانتر نمود. یک ایمیل هم یکی از دوستان بیننده فرستادن، نوشتن پیروزی مردم فلسطین فرخنده باد، راهبندی تاریخی در مسیر دخالت دیکتاتوری ولایت فقیه در سرنوشت خلق ستم دیده از اشغالگران قهرمانان فلسطین و احقاق حقوق به یقین رفته این خلق. بعد اسمسی از گیلان هور فرستاده، نوشتن با سلام، چرا سازمان ملل، شورای امنیت، شورای حقوق بشر مثلا اپوزیسیون سوریه را به رسمیت میشناسند ولی در مورد اپوزیسیون ایران هیچ کاری نمی کند؟ اگر بخواهند می توانند سفارتخانه ها رو ببندند و آن مزدوران رو اخراج بکنند. راست میگین، حق با شماست. شما سیاست مماشات و دلجویی از دیکتاتوری آخوندی رو بگذارید وسط، فکر میکنم جواب همه این سوالاتی رو که مطرح کردید رو به خوبی میتونید بگیرید. وقتی که کشورهای غربی مماشاتگران در واقع منافعشون رو بند کردن و گره زدن به حیات دیکتاتوری آخوندی، که خب خیلی طبیعیه که بیشترین فشار رو به مقاومت ایران، به مردم ایران وارد میکنن، کما اینکه شاهدش بودیم 15 سال نام سازمان مجاهدین خلق ایران رو در لیست قضایی خودشون نگه داشتند. اما با تلاش‌های این مقاومت، با تلاش‌های تک تک ایرانیان و هموطنان اون بود که این برچسب ننگین در هم شکسته شد و در واقع ضربات کاری به این سیاست مماشات وارد اومد و این مقاومت با اتکا به نیروی خودش در واقع تونست راه خودش رو به پیش باز بکنه و از این به بعد هم این چنین خواهد بود و پیروزی و آزادی مردم ایران با همین تلاش‌های خستگی ناپذیر تک تک شماها و تک تک رزماوران آزادی هست که به دست میاد. و اما اسمس دیگه ای از ایران فرستادن، نوشتن که مهرتابان مریم خواهرم، سیمرغ ایران مریم خواهرم، سمبل میتوان و باید مریم خواهرم، یاور نسل مجاهد مریم خواهرم، دیدم در سبا مریم مریم خواهرم، ما تا آخر ایستاده ایم مریم خواهرم، جشن مهر با خلق ایران مریم خواهرم، انتخاب شورا مهستان مریم خواهرم، سمبل نسل فدا مریم خواهرم، زینبوار ندا مریم خواهرم، آتش خشم خلق مریم خواهرم، سکاندار کشتی حق مریم خواهرم. خب درود بر شما دوستان و هموطنانی که با فرستادن اسمس، پیام و ایمیل با ما همراه بودید و پیام های خودتون رو از این طریق به ما رسوندید. مسعود از آمریکا سلام میکنم به شما، خواهش میکنم بفرمایید. سلام آقای رفیعی. سلام حضور شما. من دادید اجازه من با سلام به اشرفیان و دلاوران لیبرتی میخوام تبریک بگم محکومیت مجدد رژیم ضد بشری رو در کمیته حقوق بشر سازمان ملل و همچنین دعای خیر دارم برای خواهرم شیرین مبارز خانم نسرین ستوده. تبریک دارم برای شهادت ستار بهشتی که راه و رسم مجاهدین با مقاومت را از بد انقلاب رفت و مرگ سرخ را و روی زانو سیستان ترجیح داد. میخوام عرض کنم که این همون تداوم و مبارزه نسل مسعود است و تأثیر مستقیم خونهای زیاد مجاهدین و مبارزی به افشاگری های مداوم جهت شکستن طلسم ولایت فقیه. اگر طلسم ولایت فقیه این چنین با مبارزه بی‌دریغ مجاهدین و مبارزین و گرفتن مشروعیت از این رژیم در این سالها نمی بود، چنین افشاگری هایی و چنین استادگی هایی در داخل میهن اشغال شده شاید میسر
نمید. درود بر ستار و نسرین ها، جعفر کاظمی، محمد علی آقایی، محسن دوکچی، شهدای مظلوم خلق ایران. مسعود کاظمی که الان 32 سال است در زندانه و کسی نمیدونه، دوست و همرز من بوده، 32 سال هستش. سلام بر مجاهدین خلق ایران. منم خودم بعد از 2 فقره دستگیری و زندان در خوزستان تهران از جان بربردگان سالهای 60 هستم. با سرفرازی از جان بربردگان سالهای 60 هستم و قسمت این چنین بوده. این جان همچنان جان ستار و محمد علی ها فدای خلق ایران دیروز و یا فردا. درود میفرستم بر مسعود و پیام تاریخیشان جهت برپایی یکانهای ارتش آزادی بخش در سراسر میهن اشغال شده. من میدونم که وقت کافی نیست، من تعبیر مسائل میذارم براده خواهرمون و برنامه بسیار زیبای شما. خونهای زیادی دادیم و خواهیم داد، ولی همه این خونها در یک چیز مشترکن: مظلومیت این خونها. حالا اون موقع کسی صدای معارض زندان ها نشنید، ولی الان دنیا فرق کرده، عصر آگاهی هاست و مقاومتی این چنین منسجم، مقاوم، مستمر، تداوم و انسجام داریم و ما تا آخرش استادیم، همچنین شهید مظلوم دیگری سبا گفت. من وقت دیگرش وقت شما رو نمیگیرم بیش از این، ممنونم از وقتی که من دادین. من فکر میکنم همه اینا لازمه بحث و بررسی و رسیدگی و برنامه های خاصی هست از هر کدوم از این شهیدات که در این مختصر نمی گنجه. من ممنون از وقتی که ما دادین. سلام بر مریم راهی، روز شما خوش، شب شما خوش، تا انشالله فرصت بعدی. متشکرم. درود بر شما، خیلی ممنون. خب بشنویم صحبت‌های مادر جوشن رو که با ما در تماس هستند، صحبت‌هاشون رو می‌شنویم انشاءالله تا این در این فاصله مشکل صدا هم حل و فصل شده باشه. سلام بر مادر جوشن، خواهش می‌کنم بفرمایید. سلام به آقای لطفی و مهمان برنامه خواهر شاروخی و همچنین سلام و درود به برادر مفتود و خواهر مریم و اشرفی‌های عزیز و عزیزای اشرفی که در زندان لیبرتی به سر میبرن و همه این زندانی های سیاسی، خانواده شهدا و دیگر مردم آزادی خواه که در هر جای جهان زندگی میکنن، در هر لباس و در هر مذهبی که هستن، درود میفرستم به همه شون و همچنین زندانی های مقابل سیاسی که در زندان های رژیم آخوندی به سر میبرن و مقاومت میکنن، هرگز به شکست نمیخورن، یعنی هم به خواسته های این رژیم پدید آخوندی نمیدن، مثل خواهرم کبرا بنازاده که با هم توی رجای شهر همبر بودیم و همچنین شبنم مددزاده، مریم اکبری منفرد و خواهرها دیگه که هستم و همچنین برادرها که در زندان های این رژیم اون باستایی به سر میبرم و همچنین مقاومت میکنم، تسلیم این رژیم نمیشم و همچنین وکیل زندانی های سیاسی خانم ستوده که 40 روزه تو اعتصاب به سر میبره و مقاومت میکنه، چون که خودش بهتر میدونه که این رژیم آخوندی هیچ، یعنی برای هیچ کسی، برای هیچ زندانی
یک به عنوان قائل نیست، حتی اگه اعتصاب غذا داره میکنی داری از بین میری، فقط دنبال هدف خودشه که این مقاومت رو بشکنه، از مردم بگیره. درود میفرستم به خانم ستوده که ایستادگی کرده، همیز به خواستهای خودش پایفشاری میکنه. من خودم توی زندان وقتی که بودم برای دادجویی منو بردم، مثلا به ما میگفتن که شما از حقوق بشر مورد تصمیم، ما اصلا حقوق بشر چیزی حساب نداریم و از مجامع حقوق بشری میخوام این رژیم آخوندی رو همونجور که محکوم کردن بیشتر محکوم کنن و حق این زندانی های سیاسی رو ازشون بگیرن. اونایی که اعدام شدن مثل برادر علی صارمی، اونایی که توی زندان ها به شهادت میخوام حریف، یعنی مثل برادر محسن دوزمچی که اونجا مثلا ما بود دیدیم چجور بود، چه حالتی بود، ولی رژیم این رو آزاد نکرد و همچنین الان داریم برادر آمدی با خدا رو که با ویلچر تو زندان رشت لاکان رشت هستش، اون رو آزاد نمی کنه. اینا همه نفس حقوق بشر رو نشون میده، نفس حقوق بشر نشون میده تو ایران. ما از مجامع حقوق بشری میخواییم که حق زندانی های سیاسی ما رو بگیره. اونا مقاومت میکنن و هیچ صداشون حتی میرسه به گوش همین جهانی ها، ولی رژیم آخوندی بازم دست نمیکشه از اونا. حتی مثل خواهر کبرا بنازاده که خودم با هم دیگه همبر بودیم، میدونم اون هم بیماره و بینایی چشمش رو از دست داره و همچنین متعرب برامی که با اون شرایط سخت در زندانه و دیگر زندانی های دیگه که حالا بزرگ زن ندارم، وقت شما رو بیشتر از این نمیدینم، همه شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم که روز بیاد مردم ایران از چند این رژیم دیو، یعنی این دیو زمانه نجات بگیرم. بازم تکرار میکنم، مرگ بر خامنه ای، مرگ بر ولایت فقیه. اگه مرگ بر ولایت فقیه نشون میده که ما محاربیم، من روز هزار بار این محاربه رو قبول میکنم، ولی بازم میگم مرگ بر خامنه ای، مرگ بر ولایت فقیه. درود بر شما مادر جان، واقعا درود بر شماست. خیلی خوشحال شدیم که صداتون رو شنیدیم و متشکریم از تماستون. خیلی ممنونی مادر، واقعا خوشحال شدیم صداتون رو شنیدیم و اون توضیحاتی که در مورد زندانها و وضعیت زندانیان دادید. آقای خزایی، ضمن سلام حضورتون، خوشحالیم که میتونیم صدای شما رو از این لحظه بشنویم. خیلی خوش آمدید آقای خزایی. من میخواستم بگم که ما در شروع برنامه در واقع در ارتباط با محکومیت جدید رژیم در کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل صحبت کردیم و خانم شارخی توضیحاتی در مورد قطعنامه دادند. من میخواستم الان از فرصت استفاده کنم، خب شما به عنوان نماینده شورا در کشورهای نوردیک و به عنوان یک در واقع دیپلمات با سابقه در خیلی از فعالیت‌های سیاسی مقاومت در صحنه بین‌المللی از نزدیک حضور دارید و فعال هستید، میخوام این سوال رو بپرسم که فعالیت‌های مختلفی که در سطح بین‌المللی در ارتباط با شکنجه و فشارهای ضد انسانی رژیم علیه زندانیان صورت می‌گیره و نقض حقوق بشری که توسط این رژیم صورت می‌گیره، به نظر شما این فعالیت ها تا کنون واجد چه تأثیراتی بوده؟ ببینید، با درود به شما و مهمان عزیز و با درود فراوان به بینندگان عزیزشان و ملت عزیز ایران. ببینید، رژیم های دیکتاتوری که وقتی به سرکوب مردمش میپردازن، جامعه جهانی باید آگاه بشه. از اون طریق تأثیر هم میگذاره روی
عناصر و مردمان خوب جامعه جهانی، چون همه جور آدم هست در جامعه جهانی، و سازمان ها و دولت هایی که به هر حال حامی و حافظ حقوق بشر هستند، به هم به همان طریق اثر میگذارد بر داخل کشور. این کار ما تنها نبوده، کار کل تاریخه. در انقلاب هند هم همینطور زحمت میکشیدن که فریاد گاندی، صدای مردم هند، به گوش مردم جهان برسه با اون امکانات کمی که موقع بود. آفریقای جنوبی همینطور و هم در همه جنبش هایی که برای استقلال و آزادی و خلاصه طرد دیکتاتوری و سرکوب و استثمار شده. ببینید وقتی جنایاتی در داخل انجام میشه، خب این جنایات بخشی ازش اون هم تحت عناوین دروغین از طرف رژیم این اعلام میشه، چون مجبور اعلام کنه. اما باید یک شبکه بسیار دقیق و عینی و فعال در داخل کشور باشه که این اسناد رو جمع کنه، این افرادی که قربانی شدن اسم و رسم و تمام داستانشون به گوش جهان برسه. این چیزیست که باید کرد و ما میکنیم. و این قطعنامه های 59 قطعنامه هم که شما ببینید، چه اونهایی که در کمیسیون حقوق بشر که الان شده شورای حقوق بشر، و چون اونهایی که در همین کمیته استرمون بوده، از ابتدای این کار این مقاومت فعال بوده. خود من این افتخار داشتم که بعد از شهادت دکتر کاظم، من به جایشون توی این هیئت‌ها بودم، بیشتر در همه قطعنامه هم تو در نیویورک و هم در ژنو بودم. کار بسیار عظیمی است، کار بسیار سختی است در پیدا کردن این همه اسناد و دلایل، که البته قبول دارم همه رو نمیشه پیدا کرد. باید هموطنان هم کمک کنن، به اطلاع ما برسنن. همین تلفنایی که امروز شد بسیار خوب بود که من شنیدم، تا اینکه بیشتر و بیشتر این اسناد و مدارک ما تکمیل بشه. بعد یک سری خب بعد میره توی راهروهای سازمان ملل، پیچ‌های دیپلماتیک، مماشات، معاملات نفتی. و شما فکر کنید که این هیئت مقاومت در این سالهای متمادی چه واقعا زجری و چه زحمتی کشیده که با پشتیبانی خود مقاومت اشرف و اون پایداری ها و همچنین با فعالیت خود هموطنان و هواداران، که به حق این هواداران عزیز ما به حق در همه کشورهای جهان قهرمانی میکنن واقعا، که پشت جبهه مقاومت، پشت جبهه اشرف و لیبرتی، پشت جبهه مبارزه مردم ایران برای آزادی دموکراسی ایستادن. ببینید در خود قطعه در اعلامیه جهانی حقوق بشر تمام این نکاتی که هموطنان من امروز براش دل سوزوندن، به حق ناراحت بودن، فریاد کشیدن، همه هست. حقوق بشر هم حقوق یک ملت یا حقوق یک دین یا حقوق یک قوم و حقوق یک عقیده نیست. حقوق بشر جهان شموله، پایه و اساس جامعه بشری، قانون اساسی جامعه بشری که توسط بشریت پاش امضا شده. حالا دولت ها میان میرن، این میاد اون میره، ملت ها سر جشون هستن. این حقوق ملت هاست که نوشته شده و اتفاقا در مقدمش نوشته شده که این حقوق بشر را رعایت کنید، تا مردم در پریامبولش، که تا مردم مجبور نشن که برای حقوقشون دست به سلاح ببرن. یعنی به طور ضمنی مبارزه مسلحانه تایید شده و بلش مهر تثبیت گذاشته شده توی اعلامیه جهانی حقوق بشر. این حقوق بشر حقوق کارگران، حقوق ملت، حقوق آزادی بیان، اون چیزی که واقعا پایه و اساس جامعه متمدن امروز زیست، هیچ ربطی به شرق و غرب و اسلام و هندو و یهودی و مسیحی اینا نداره. حقوق بشر یعنی همه بشریت. همونطوری که علم پزشکی، همونطوری که علوم دیگر همه استفاده میکنن، جراحی، نمیدونم پنیسیلین، نمیدونم همه این دستاوردهای تمدن جهانی، نمیشه گفت که حقوق بشر مالی یک قسمت، مالی یک کشور، مالی یک دینه. اینها همه انحرافه که رژیم میاد حقوق بشر اسلامی اینا میاره. خب این کارهایی که میشه و این اسناد که جمع میشه، بعداً در رأی گیری، در اولا آوردن کشورهایی که پای این بیان اینو پیشنهاد کنن، کار واقعا بسیار پیچیده است و
کوه‌ها رو باید در نوردید تا به اون نتیجه نهایی که رأی‌گیری است. بس تازه در رأی‌گیری هم که می‌دونید می‌خرن دیکتاتوری‌ها بعضی ها رو متأسفانه برای دولت های ضعیف و یا مماشات دارن یا چیزهای منطقه‌ای دارن یا خود اون کشور کشور دیکتاتور و سرکوبگری است رأی منفی میده. تمام اینها خودش یک واقعا هفت خان رستمه و البته که اثر میذاره. البته جامعه جهانی باید افکار عمومی مردم جهان باید آگاه بشه، اگر نه که خیلی از ملت ها بوده که زحمت کشیدن و مبارزه کردن ولی چون صداشون به جایی نرسیده این صدا خفه شده. الان شما در کشور میانمار ببینید، همین الان در کشور میانمار سال هاست که رژیم میانمار سرکوب میکنه بخش بزرگی که 40% جمعیت هستن به دلیل اینکه مسلمونن یا اینکه آزادی میخوان، اینا رو میکشته در مرز میانمار و تایلند. اما اخیراً در اثر همین آنتن های جهانی، همین نمیدونم، یعنی ما تحمیل میکنیم ملت های سرکوب شده، ما خودمون رو تحمیل میکنیم به جهان. جهان بسیار چیزا رو دوست داره نشنوه، جهان بسیار چیزا رو میشنوه ولی از این گوش میگیره از اون گوش دیگه رد میکنه. اما وقتی که یک موج ایجاد میشه، یک کسی پشتش هست، ببینید که قتل عام مثلا مسلمانان میانمار توسط متعصبین بودایی، خب این بلافاصله گل میگیره و مسئله جهان میشه. مسئله حقوق بشر ایران هم به همت مردم ایران که این اطلاعات بیرون دادن، به همت مقاومت ایران که لیست بندی کرده که تا اونجا مثلا بیش از 20,000 نفر رو در از 120,000 نفر اسمشون رو رسمشون رو نامشون رو در آورده، این کار درستی کمی نیست. شما ببینید در هالوکست هم تا حالا لیست کاملی در نیومده. شما ببینید که مثلا در قتل عام سربنیسا هم هیچ وقت لیست کامل، خیلی مشکلی لیست کامل در آوردن از مثلا همه کسایی که کشته شدن، اینقدر خانواده ها بودن که نابود شدن که اصلا کسی خبر نداره ازشون با فامیلشون و اینا، همه جهان همینجوری بوده که نتونستن جمع کنن که اینا چند. ولی این مقاومت واقعا و دقت و چقدر هم شهید داده تا این اسناد و مدارک رو در داخل ایران خلاصه سندسازی سندبندی کرده و بله. سندهاش درست کرده و بعد آورده به جان خواهد. اینا مؤثره. اگر اینها این فریادهای این ملت ها به گوش جهان نرسه، خب خیلی جنایت ها هست که فراموش میشه. همین مردم سوریه رو ببینید که خودشون که مقاومتشون که تازه پا گرفته با هر وسیله‌ای که دارن به گوش جهان میرسونن، به دید جهان میرسونن جنایات رژیم بشار اسد هم پیمان خامنه‌ای رو. بله، خیلی ممنونیم آقای خزائی، واقعا توضیحات روشنگری دادید و البته کاش فرصت می بود ما بیشتر استفاده می کردیم از حضور شما، البته از راه دور، ولی همین رو هم غنیمت می شماریم و تشکر می کنیم از شما به خاطر فرصتی که در اختیار ما قرار دادید و توضیحات روشنگری که دادید. تشکرم، موفق باشید. قربان شما، همچنین شما موفق باشید. خب یک تماس دیگه داریم، آقای فریدون ژورک، فیلمساز ارزنده میهنمون با ما همراه هستند. از این لحظه آقای ژورک خودشون خب زندانی سیاسی بودن، توسط این رژیم سالها در زندان به سر بردن و خیلی خوب فکر میکنم با جنایتهای رژیم، فشارهای ضد انسانی رژیم از نزدیک آشنا هستند و متقابلا آشنا هستند با پایداری هایی که در زندان های رژیم صورت میگیره. ضمن خوش آمدگویی به شما آقای ژورک، میخواستم نظرتون رو در مورد مقاومت هایی که همین الان صورت میگیره در مقابل این رژیم و اینکه خلاصه پیام این ایستادگی و معنی این ایستادگی در شرایط کنونی چی است، میخواستم این رو از شما بپرسم. خیلی خوش آمدید. آقای ژورک، آیا صدای من رو میشنوید و هستید پای خط؟ بله. سلام حضور شما آقای ژورک. خوشحالیم که خوشحالیم که صداتون رو میشنویم. شما؟ بله، بفرمایید. اجازه بدید که سلامی عرض کنم خدمت سرکار خانم صدیقه شاهرخی، مهمان گرامیتون. سلام دارم به شما آقای حمید رفیعی. سلام حضور شما.
سلام میکنم، درودی دارم به روح بزرگ ستار بهشتی و تمام شهدای مقاومت در طول این سالهای سیاه، و همینطور سلام میکنم به خانم نسرین ستوده، شیرزن مقاومی که تا کنون مقابل دشقی ما واقعا ایستادگی کردن. آقای رفیع، من در ارتباط با جنایات رژیم نمیخوام زیاد صحبت بکنم، به لحاظ اینکه برای همه روشنه با حرکاتی که انجام میده طی این سالها. من میخوام از تجربیاتم، دیده هام در زندان کمی براتون بگم، با توجه به اینکه میدونم که ترافیک تماساتو خیلی زیاده، سعی میکنم خیلی مختصر و کوتاه صحبت بکنم و وقتتون رو بگیرم و فرصت برای دیگران باشه. چیزی که برای من خیلی تشبیر بود در طولی که در زندان بودم، مقاومت زندانیان در مقابل دشخیمای رژیم بود. این مقاومت بود که اینا رو کلافه کرد و حتی به جایی رسوند که ناچار شدن با اینکه تحت پوشش جنگ و اون حمد شهدای جنگ و این نوع مسائل و بمباران‌های شهری سعی داشتن که پوشش بدن جنایتشون رو در زندان‌ها، ولی مقاومت‌ها کلافه‌شون کرده بود و ناچار می‌شدن که در مقابل زندانی‌ها کوتاه بیان. و یه موردی هم از شنیده‌ها می‌خواستم خدمتتون بگم، در چون من یه تحقیقی در مورد فیلم قتل‌عام داشتم می‌کردم، قتل‌عام سال 67 که همونطور که می‌دونید متجاوز از 30,000 از گل‌های واقعا این ملت رو اینا پرپر کردن در زندان‌هاشون، مقاومت‌ها بود که اینا رو به اصطلاح عقب روند و مانع شد که بیش از این، چون همونطور که شما میدونید بیش از 70,000-80,000 تا زندانی ما داشتیم و اینا نیتشون این بود که به کل پاک بکنن و ناچار شدن که رو مرز 30,000 تا دیگه توقف بدن. این مقاومت ها بود. به نظر من این شهید بزرگوارمون آقای ستار بهشتی دقیقا شناخته بود که شیوه برخوردش باید با رژیم چی باشه. ایشون اگر که چنین مقاومتی رو انجام نداده بود، نهایتاً بعد از زهرهای زیاد طی سالهای متمادی زندان کشیدن، یک روزی با یک گروهی به عنوان به اصطلاح قاچاقچی اعدام میشد، کاری که رژیم داره میکنه. اما ایشون متوجه بود که مقاومتش منجر به این میشه که واقعاً حیثیت نداشته این رژیم هم بیش از این از بین بره. من برای کسانی که در زندان ها هستن، یک اولا توصیه میکنم، همونطور که برادرمون گفتن جناب آقای رجوی سردار بزرگ مقاومتمون گفتن که باید ماها که بیرون هستیم تیم بندی ها رو انجام بدیم و وارد فاز سرنگونی رژیم بشیم، به خصوص بعد از این پیروزی اخیری که نصیب ملت ایران شد و دست ارتش رهایی بخش و این زنجیر از دستش برداشتن، از این لیست رو پاره کردن، ما باید وارد این فاز بشیم و نهایت سعیمون بر این باشه که گرفتار رژیم نشیم. اما اگر که گرفتار رژیم بشیم، تنها راهش مقاومت در مقابل رژیمه، اینه که میتونه امنیتمون رو بالا ببره. اگر که کوتاه بیایم رژیم جلوتر میاد و این خصلت تمام دیکتاتورها در طول این تاریخ بود. به هر حال من درود میفرستم به تمام شهدای مقاومت و مطمئنم که تا به نتیجه رسیدن آزادی و رسیدن به یک دموکراسی و رعایت حقوق بشر در اون کشور، ملت ما دست بردار نیست. بیش از این من وقتتون رو نمیگیرم جناب رفیع، متوجه هستم که دوستانمون پشت خط هستن و منتظر تماس. خیلی خوشحال شدم که در خدمتتون بودم و با تو صحبتی داشتم. خیلی ممنونم آقای ژورک، خیلی ممنون و سپاسگزاریم از شما، از توضیحاتون و شرکتون در این برنامه. کاش فرصت می بود بیشتر از این در خدمت شما می بودیم. خب قربونتون، خدا قربان شما، خدا نگهدارتون. خب چند دقیقه بیشتر به پایان برنامه فرصت نیست، متاسفانه از دوستانی که با ما همراه هستند معذرت می خواهیم از اینکه نمیتونیم تماستون رو بس بکنیم و صحبتاتون رو بشنویم. هفته آینده این بحث رو حتما ادامه خواهیم داد، به خصوص در آستانه روز جهانی حقوق بشر. اونجا منتظر هستیم که توضیحات شما رو بشنویم. خب خانم شارخی، فکر می‌کنم فرصتی نیست که من سوال دیگه‌ای رو مطرح بکنم. خود شما اگر هر نکته‌ای دارید از
توضیحات دوستانی که با ما تماس گرفتن یا نکاتی که در این برنامه به هر حال مطرح شد، اگر بخواید یک جمعی بزنین و یک نتیجه بگیرین از مجموع این توضیحات چون صحبت های خیلی زیادی شد بله و مختلفی شد، اما من فکر میکنم که خودم ترجیح میدم که باز برگردیم به همون بحثی که در ابتدا داشتیم در مورد تصویب قطعنامه نقض حقوق بشر در ایران. با توجه به اینکه اشاراتی برخی دوستانم کردن، میخواستم بگم که اتفاقاً بسیار بسیار مهمه، همونطور که آقای خزایی هم تو صحبتاشون اشاره کردن، بسیار مهمه که رژیم الان، اگر که ما میگیم که 59 بار به وسیله ارگانهای مختلف ملل متحد محکوم شده، این رو نیست مگر اینکه مقاومتی که وجود داشته در مقابل این رژیم به این نقطه رسونش و خود به خودی نشده. اتفاقا همونطور که باز بعضی از دوستان اشاره کردن، سیاست مماشات برعکس این میخواسته عمل کنه. اتفاقا سیاست مماشات دنبال این بوده که این کارو نکنه و خب رژیم هم تلاشش همین بوده، مرتب با سیاست تطمیع، تهدید، با انواع خریدنها و آراء رو میخرید حتی، و کارهای کثیفی که رژیم میکرده طی این سالها برای اینکه افشا نشه تو سطح بین المللی. ولی این خون جوشان شهدا در درجه اول و اون تلاش و افشاگری که این مقاومت میکرده، همچنان که باز اشاره کردن در مورد لیست شهدا، بالاخره مدرکی که نشون میده اسامی، مشخصات و عکسای بسیاری از شهدای مقاومت رو، از 120 هزار نفری رو که اعدام شده، از میانش این تعداد رو تونسته ارائه بکنه. همینطور همه فعالیت‌های دیگه‌ای که طی این سالیان داشتیم و این چهره کثیف این رژیم، چهره کثیف اون ارتجاع که حاکم هست بر میهن ما و به اضافه همدستی‌های آشکار استعمار رو، سیاست مماشات رو طی این سالیان تونسته رو بکنه و تونسته به دنیا نشون بده. برای ما به نظر من این یک برگ افتخار هست. البته ما از میدونیم که با منطق کس نخورد بر مقاومت خودمون استوار هستیم و پایه همین مقاومت خودمون و مردممون هست، ولی حرفمون با دنیا اینه که بس دیگه سیاست مماشات، نقطه پایان باید گذاشته بشه و این رژیم، و دیگه سکوت و بیعملی در مقابل این رژیم واقعا مایه ننگه و باید خاتمه پیدا بکنه. برای خیلی مشکرم خانم شاروخی از شرکتون در این برنامه و توضیحی که دادید. متاسفانه وقت برنامه به پایان رسیده، مجبوریم از حضور بینندگان در این لحظه مرخص بشیم. انشاءالله در هفته آینده بازم در خدمت شما خواهیم بود. به اتفاق خانم شاروخی از همه شما خداحافظی میکنیم تا برنامه بعدی. We'll be right back.
پا میاد، آره زنجیرای گرون حلقه به حلقه لا به لا میریزن از دست و پام، میریزن از دست و پام، زنجیرم و باختی به دست من داختی، زندون واسم ساختی، باختی باختی منو نشناختی. سر به صحرا بذاری، کبیر و نمکزار میبینی، در برجا وا میشم، برده دارا رسوا میشم، مردم آزاد میشم، ویرونه ها آباد میشن، زنجیرم و بافتی به دستا من داختی، زندون واسم ساختی، باختی باختی منو نشناختی. زنجیرم و باختی به دستا من داختی، زندون واسم ساختی، باختی باختی منو نشناختی، باختی باختی منو نشناختی.